همونطوری شد که دلم میخواست. دقیقاً همونطوری شد. فقط فکر نمی‌کردم افضل انقدر سریع کلمه طلاق به زبونش بیاره. میدونین فکر می‌کردم 2-3 روز طول میکشه، ولی همون بار اول اینو گفت. انقدر صحنه باحالی بود که همه جمع شده بودن. منم از فرصت استفاده کردم و همه چیو گفتم. همه چشماشون گرد شده بود. فکرشم نمی‌کردن یه دختر بتونه اینطوری حقشو بگیره. ولی چی شد؟ چند ثانیه بعد همه چی تموم شد. آخیش بعد این همه مدت یه خواب راحتی دارم. باید قیافه 3 تا داداشا رو میدیدی، مخصوصا اون کمال. یه جوری زایش کردم که تا 7 نسلش هم یادشون میمونه. میخواست سنگ بیاره که منو بزنه. منم این یه مصیبت رو سرشون خراب شدم. چه بلایی بود که سرمون اومد. دیگه آبرو برامون نمونده. لعنتی آشقا، دیگه آبرو برامون نمونده. ولم کنی، من دیگه اون آشقا رو زنده نمیذارم. بسه داداش، خدا بسه دیگه داداش، بسه. जैसे